به نام خداوند بخشنده مهربان، سلام و درود بر شما بینندگان گرامی شبکه اصلاح. یک تحقیقات خیلی گسترده و جدی از طرف مقامات مربوطه کشور در مورد قمارخانه های در تاجیکستان وجود داشته انجام شده بود، از بس که سخن آنها را کسی گوش نکرد و سنجش آنها هیچ نتیجه دلخواه برای مقامات نداد، چون خود آنها در سرپرستی این قمارخانه ها شریکند و دست دارند و تمام تحقیقات خود را به اصلاح ارسال نمودند و این چنین تیم های اصلاح که در داخل کشور هستند از آن نشانه ها یا آدرس هایی که آنها گفتند آنها را دیده و تحقیقات نمودند و امروز بخش اول این تحقیقاتی دو جانبه هم از مقامات و هم از تیم های اصلاح در تاجیکستان را تقدیم می نماییم و خوب ببینید تا نهایت که چگونه قمارخانه ها را کیها رهبری می نمایند. با عنوان برنامه ما چنین است: قمارخانه های تاجیکستان زیر حمایت کی؟ رستم امام علی یا گن پراکورار و یا رئیس انداز یا هر سه. بخش اول. بوی پول اندام کورا سر میکنیم. کنی بازی سر کدی مرحمت، من سیاش، من دوتا سرخش سیاش یاوی میبوری مرحمت، ریخدی نرات نسوای اگر رات میبوری پول میگیری میبروی، یکان خیلی جنجالش نیست مرحمت، من سیاه، من سرخ، من اینم سرخ، اکنون ارالش میکنیم کنی کی میاود مرحمت. قمارخانه های تاجیکستان و شکل کارشان. ما کارمندان یکی از مقامات انتظامی می باشیم، اما این کدام مقام است گپ نمی زنیم. سببش را شما هم می دانید. با شما یک مسئله را به میان می گذاریم، زیرا اگرچه رهبران ما با رو نمی آورند، اما ما نمی دانیم که نوشته های شما مطالبی منتشره در اصلاح نت حتما پیگیری و تحقیق می شوند. در آینده مثال ها و نمونه ها را در این باره که با محض نشر مطالبی شما برخی تصمیم ها گرفته شد پیشکش می نماییم. اما حالا در تاجیکستان یکی از ساحه های پردرآمد تجارت این بیزنسی بازی می باشد، یعنی ایگروای بیزنس. سلام علیکم همه کسب برادرو، بخشش که کم ترک درشید اینترنتی تاجیکستان همخه سستای راستی گب کم ترک تخنیست که نیپلات کشید باز این خیلی سرش کردیم، یکان چولی بود نشیده کنکرس ولی سر نشیده این نو سرش میکنیم. یعنی اداره های بوکمیکری، لاتاریه ها، کاغذی و الکترونی و بازی لاتا. کلانترین کنکورس در تاریخ تاجیکستان و در تاریخ دنیای قدیم از اول تا آخر تنها و تنها برای مردمی تاجیک. اون نفرانی که عصبشون خراب است از کنکورس خیباب است پول ندارند، خواهش میکنم که همین ویدیو را تماشا نکنند. 11 عدد لکسوس 450 گیبرید استحصال یاپونیا، یک عدد خمری استحصال امریکا سالی برای 2015، سه عدد ماشین تویوتا لند کروزر پرادو. یک عدد لکسوس رنگش سیاه سالی برایش 2012، 20 عدد ماشین زفیرا، یک عدد لکسوس 570 در کنکورس ما، 17 ماشین مرسدس یک کلاس. ما و رهبریت حرکت کرده استادیم که این ساحه را به تنظیم دراریم، لیکن هستند شخصانی که برای آنها قانون و قانونگذاری تاجیکستان دخل ندارد و از این کارهای ما جلوگیری میکنند. امروز ما در بوکمیکرسی کانتورای رخش سال اکسپریمنت ما نمیگذارونیم، یعنی شش فوتبالیست، موضوع ما امروز فوتبالیستان تنها و کدوم نفر کمی شش نفر فوتبالیست را یافتن، ما امروز سه کانورت نیو پنج کانورت رازیگراد میکنیم، در هر یک کانورتو یعنی مبلغی معین دینیجنی پریزه کدوم نفری که یفت سوی بیامی کانورت میشن. هنگام سنجش این کارخانه ها که با بیزنسی بازی مشغولند معلوم شد که سند فعالیت اجازت نامه دارند، اما شخصانی هستند که یگان حجت اجازت فعالیت ندارند. هنگامی از طرف ما طلب نمودن حجت های اجازت نامدهی آنها با ما دغلانه رفتار کرده می گویند با ما فرق ندارد، ما آدم داریم در مقامات قدرتی، یا می گویند که خیش و تبار راهبر دولت می باشند.
کرد همه را شکستی رای سر نکر نزاوت هم نه بکر بان مان چی بگی؟ ماما بزر چی بگی؟ بعد از آن با ما از همه مقامات قدرتی زنگ میزنند و میگویند که این آدم ها یا شرکت ها در تحت نظارت ما و حجت هایشان در دست ما است، اما ما میدانیم یکان سند اجازت نامدهی ندارند و آنها تنها کریشوت میکنند و خلاص. چه هست اینجا؟ روی راست کروپسی پارگیری است. روی راست یکان چیز دیگر نیست. وای تفتیشگر باید در نزد قانون حتما باید جواب بده و در ساختار عموما باید کار نکنه. ما با مقامات قدرتی، وزارت کارهای داخلی، پراکراتورا مراجعت کردیم که چند شرکت و نفرانی هستند که غیر قانونی فعالیتی خود را برده ایستادند. تا حال از مقامات قدرتی جواب نیست. من خلاصه برآوردم چقدر ساختارهای نظارتی زیاد شود، همه قدرت سطح کروپسی زیاد میشود. یا این که جوابشان این است که ما دیده برآمده ایستاده ایم، ولی این شرکت ها و نفران فعالیت غیر قانونی خود را دوام داده ایستادند. گابنیز پسلیدنی برات از دوشی گابنیز اینا سو پسلیدنی نادا اتگادات تو چیزا уже پسلیدنی سوراتش ده همه جا هستای نو سوراتش ده همه جا هست نو مت اجازه نمیتیم برای خستان برای کی نومش همه بیتیم جن نومش کاشولای با بودجه دولت یگان نمودی انداز نمیسپرند. دیپلمات میگردید سودا میکنید همین قدر میتین من شما در نویسه میتین یا پیش از سنجیش رفتن من آمده ایستادم همین قدر وای میشود من آمده ایستادم تیاریتانا بینید. اما حتما کارمندان انداز حق خودشان را میگیرند و چشمهایشان را میپوشند و البته مقامات قدرتی و حق خودشان را میگیرند. چی قدر در توز داریم؟ خواست خونه یکون که اصلا سختنی دیگر چیکار کنیم؟ کسب و کاری ما همین است، عادت کرده ایم. شخصانی که به این نمودی فعالیت غیر قانونی یعنی قمار مشغولند، خب اکنون میپردازیم به شرح حال و بعضی از تفصیلات این تحقیقات. سفروف بهروز جنت لایویچ نفری که تشکیل کننده تمام قمارخانه ها می باشد و لینیه ها را به دیگران تقسیم می کند. با بهروز بختیار، عظمت، سید احمد، ستار، خسرو، جمشید ونجی، یعنی همین جمشید ونجی را مقصد هم میگویند، کار میکنند. همه ای مبلغ هایی که از این فعالیت غیر قانونی به دست میارند کجا صرف میشود هیچ کس آن را نمیداند. ممکن به تروریسم، سلاح یا موادهای نشئه دار. در یک مهلت کوتاه 26 میلیون سومانی مبلغ داریشون کرده. 26 میلیون همین گروه 3-4 هزار مهمات جنگی گرفتگی ما ساختارهای نظامی در همین 30 سال 3-4 هزار. بهروز در هر کجا از نام رئیس دولت و خش و تباران وی گپ می زند و می گوید که یگان کس با من هیچ کار کرده نمی تواند. می گویند که من 2 سال زیاد شد که کار کرده استادم. دیدی می نویسین همه مقامات ها ده همش ای خود مونه، هیچ کار کرده نمی تونین. چرا از نام فرزندان رابر دولت گرمی بید؟ حتی از نام پریزیدنت هم استفاده می برن. از نام جانی پریزیدنت گفته استفاده می برن. نقطه های قمارخانه هایش در شهر دوشنبه، کوچه عینی 269 در تخانه. راهبری این مکان سفروف بهروز جنت لایویچ. دویم، کوچه عینی 84 پیش قهوخانه تختچه. راهبرش سفروف بهروز جنت لایویچ. سیوم، در شهر نارک بازار مرکزی در آشیانه 2 راهبرش سفروف بهروز جنت لایویچ. خوب، در شهر ترسونزاده روبروی افتوکزل راهبرش سفروف بهروز جنت اللایویچ. بود می اتکری تر بوده ایم بود نشو اپراتی ایم اپنا رنه کسی بیار مزرکش نیم بکنیمز رویش کدن. ولایت سوخت در استرفشن در روبروی بازار مرکزی راهبرش سفروف بهروز جنت اللایویچ. در شهر خوجند پشت بازار پنجشنبه تلفن بازار راهبرش سفروف بهروز جنت اللایویچ. نقطه قمارخانه سید احمد بازار پنجشیر در تخانه. نقطه قمارخانه ستار بازار گنجینه در تخانه.
نقطه قمارخانه جمشید روبروی بازار دهخان در گپرزیم. نقطه قمارخانه خسرو شهر باختر یعنی قرغانتپه نزدی بازار مرکزی نزدی بینای زکس. شخصی با نام محیدین راهبر جمعیت دارایش مسئولیتش محدود روشن تجه می باشد. این شرکت قمارخانه غیر قانونی دارد و ای حق همه مقامات را می دهد. محیدین می گوید که من تقدر دارم در پراکراتور جنرالی یکم اون کس هیچ کار کده نمی تواند. کریشا دار اخبوتی رسول و میکنه؟ کریشا کی است؟ یا نظامی است؟ یا ساختار پراکراتور است؟ یا که کروپسی است؟ یا دستگاه اجرای پریزیدنت است؟ یا یکان وزیر یکان کسی دیگر؟ باعثی تاسف است که در این اواخر قمارخانه ها در شهر مثل زنبروغ بعدی باران پیدا شده ایستادند. اما هیچ کس و هیچ نهاد هیچ چیز نمیگوید. چنان تذکر دادیم سرور و پهن کننده بهروز می باشد. دیگران با فایز از فایده لینیه می گیرند. اگر فایده در یک روز 1000 سومانی باشد، فایزی بهروز 500 سومانی، یعنی نیمی آن است. یعنی لینیش را 50 به 50 می دهد. تماشا کنی، بوزی کنی، پدپیسات کنی، لایک مونی، فکر روی خطونا نایسین و ما بوکمیکرسکی کانتور رخش رحمت گفتنیم. اما کسی که قمار می زنه در حقیقت مخالفت نهی الله را کرده. الله میگه اجتناب کن، اجتناب نمی کنه. الله میگه عمل شیطان است، ای باز میگه که نه، ای ساعت تیری هست، ای دلخوشی هست، خوش طبیعتی هست، فلان است و فلان است. افتومی عیب قمار چی هست؟ الله میگه رجس است، چتلی است، مرداری است، کثافت است. شما مالهایتان را به باطل نخورید. از راهی که شیطان براتان پیش بیکنه نخورید. از راه رجس پلیتی نخورید. مالتان را به باطل نخورید. سخن گفتن در قمار هم گناه است. که اگر یک کسی برای رفیق خود میگه که بیا که قمار بزنیم، بیا قطبازی بکنیم، بیا کمسایی بکنیم، بیا مثلا لدو بزنیم، بیا چطور است؟ فلیت صدق، باید ای صدقه بکنه به خاطر از اینکه گناهکار شده. ای صدقه هزی اگر رد گناهی ازی شما. حدیث از صحیح البخاری هست و لفظ له و امام مسلم هم یعنی متفقون علیه است. این بازی ایگراوای افتمت است. مقامات رفته سرور در کجا می باشد گفته پرسد، هیچ کس نمی داند. برای آنکه بازی افتمت خود ساخت می باشد. پولت در دستی راهبر سفروف بهروز جنت اللهویچ می باشد. سماد عادل فوزا چی خیلی کرد؟ از ساعت های 5 بگیری حتی سوزجا چو بعد ساعت کوری اومده همه کچما کشیده برواده پرت افتن همه چیز ما شکستن اینا شوی دوزا بیری خوب بیم اینا نمیدونیم که جاک مقاقل مخمود کنیم یکی اون مخمود چی نمیگه چونا زنه که نمکلاف در لبوی چی ممکنه این اخو این حولی جا استخمات نمیه این ایش همیشه هم حولی بود ایش گریف عدل نفروخت وزی با ایزالی هم ایستش درمونن اینا مون در بریم مون در اینا کچ مون هاون در بریم مون دیم اینا اینا موشین شما با سوی بخونه شدین موشین شما قدیه جا میان دازیم در درون همش با گروه یگان مقامات اجازت فعالیت نداده است و نمی دهد. برای آنکه می دانند که اینجا چی نمود فریب و نیرنگ است. وزارت مالیه مجوز یعنی لیسنسیه نداده است. در خود گپرزیم ناحیه فردوسی در نزدی بازار دهخان 5 نقطه این بازی 24 ساعت شب و روز کار میکنند. سوداگران و مخصوصا یک لخت فروشان که کارتاشکه، پیاز، کرم، سبزی یا پمیدار و بادرینگ، سیب و ناک، خربوز و تربوز با ماشین بارکش یا ماشین خود می آرند و در بازار می فروشند شبانه پول را گرفته راست به قمارخانه می روند و تا صبح سحری بازی می کنند. این بیچاره های اساساً قشناقی ها از آن قمارخانه بی پول و مفلس شده بیرون می شوند. کوتاه گپ در خانواده هایشان انتظار پولی زحمت کشیده و پولی فروشی محصولات دهقانیشان هستند. اما با دستی خالی به خانه بر می گردند و به هزارها مشکل دیگر گرفتار می گردند. چون که همه امید خانواده به آن همین پول بود که این دهقان می برد و می فروخت و آن را طول سال استفاده می نمودند به صرف مشکلات و مصارف زندگیشان. اما این قمارخانه ها این پول ها را از این دهقان ها هم کشیده می گیرند. می دونی چی؟ چی؟ ایره یعنی ما کدن در کوره؟ چی باید کرد؟ ایره قمار باز میکنه مشنام. فکرت فکری آلی جنوبه ای فکرت ما در به نهایت معقول شده؟ یکی گوش کن میگوی همی انی قمار دمشینه 100%. 2 سال پیش
یک نقطه قمارخانه دوشنبه را داشت و در تمام شبکه ها نشان داده بودند که قلاب ها خلق را چی طور فریب می دهند. اگرچه آنها بچه های شاعر خلقی تاجیکستان دارا نجات همه اندازها را سر وقت می سپریدند و رسما عمل می کردند، آنها را بردند و پس پنجره کردند، اما خودشان این کار را دوام داده ایستادند. در آن وقت در آنجا یک نقطه بود، حاضر باشد عیناً در همانجا پنج نقطه کار کرده ایستاده است. یعنی این جمعیتی دارای مسئولیتش محدود این وسلاتا در دوشنبه ناحیه فردوسی در گیپرازیم عمل میکرد. پراکراتور دوشنبه و ریاست کافتکابی وزارت کارهای داخلی در یک عملیات 1,000,000 سومانی از خزینه اشان مصادره کرد. آن وقت در آنجا یک قمارخانه عمل میکرد. حالا چنان گفتم در خود همانجا پنج قمارخانه عمل میکند. مردم گرد و اطراف به داد آمده است. از آنها کجا روند، با کی مراجعت کنند، نمیدانند. همه جا مراجعه کنیم، باور کنید اگر ما همه ما عریضه نشان دیم نویرنا سیل ارخیف می بود، همه قدا نیستیم، همه جا نیستیم، بیزده اتپیسکا، بیزده فوتبول این از وای مقومت می بسن، اوه مقومت این از با ایویتاگی نیچی بود. کدام جایی که می روند عریضه می کنند، دو یا سه روز محکم می شوند ولی باز درشان را کشاده کار می کنند. مقام و مقامات پیدا نشد که این دعوای این مردم را بفهمند و یاردن دهند. سفاروف بهروز جنت اللهویچ به عنوان سردار گروه دستور میداده است کدام جوان دختری که به کار می درآید یا قبول میکند باید با وای از نزدیک هم صحبت شود. اگر دختر یا زن به سفاروف بهروز جنت اللهویچ پسند آید باید با راهبر یعنی بهروز هم خوابگی کند. اگر نکند گویا از امتحان نگذشت یا حالا جای خالی نبوده است. جای خالی شود ما با شما طریق تلفن پیوست میشویم. گفته جوابشان میدهند. ولی اگر خوب هم خوابگی کند پگاهی همون روز کار را شروع میکند. در کارخانه با کارگران شرطنامه نمیکند برای آنکه کارگر یک جا دعوا کرده نتواند و اگر دعوا کند هم ما این شخص را نمیشناسیم میگویند و میروند. سفاروف بهروز جنت اللهویچ با بختیار و عظمت یک کمانده میباشند. البته اینجا نامهای بازی هایی که در آنجا قمارخانه ها و ایگروای مرکز های سنت یا مرکز های بازی می شوند نامگوهای بازی های قماری را فرستادند. خوجا نصرالدین، دویم سنگ تکنیک، سیم مورچه ها، چهارم تنکدرام، پنجم توپچه ها، ششم اسپکی کوزه پوشت، هفتم کتاب مصر، هشتم میمون، نهم کپیتان نهنگ، دهم فروکتی یعنی میوه یا کلوبنیکا، یازدهم پرزیدنت. این بازی های مشهورند که مردم همه پولشان را به این نمودی بازی ها صرف میکنند. به این نمودی بازی ها وزارت مالیه اصلا لیسنسیه نمیدهد. محیدین با خسرو در یک کمانده می باشند. نقطه های قمارخانه هایش در شهر دوشنبه، بازار گنجینه، روشن تجه در تخانه، بازار دهقان، گیپرازیم، مرکز سودای بینای آکسفورد. سیوم بازار دهقان گیپرازیم مرکز سودای بینای درواز. چهارم شهر تورسونزاده نزدی بازار مرکزی روشن تجه. پنجم شهر تورسونزاده کوچه پنج میکرا رایون کلیساوای در تخانه روشن تجه. ششم شهر تورسونزاده کوچه چشمه روشن تجه. هفتم شهر خوجند پشت بازار پنجشنبه تلفن بازار روشن تجه. هشتم محیدین در قلمرو تاجیکستان زیاده از 25 قمارخانه دارد و البته در مورد باقی مانده قمارخانه هایش کارهای تحقیقاتی و جستجویی ادامه دارند و در بخش های دیگر نام های آنها و بعضی از فعالیت های دیگر را ذکر میکنیم. البته جمشید ونجی یا مقصد هم که او را میگویند خودش کار میکند و او هم یعنی
نقطه های بازی دارد. نقطه های قمارخانه های خسرو در شهر باختر نزدی بازار مرکزی نزدی زکس دو نقطه دارد و در نظر است به نزدیکی نقطه های 3-4 را کشاید. خسرو به کدام مقامات می رود با دو کلمه گپ جوابش می دهند تا سردار میلیسیا از فعالیت این کازینوها که در مرکز شهر باختر کار می کنند خبر دارد. مثلا سردار میلیسیا می گوید که از دست من این نقطه ها را محکم کردن نمی آید، نمی توانم محکم کرده. یک روز از روزها ما آنجا بودیم، در آمدیم و پرسیدیم شهادتنامه، اقتباس و انداز را. هیچ کس هیچ چیز پیشنهاد نکرد. برآمدیم و از روی قانون در درآمدگاه را مهر زدیم. دری نگذشته سردار میلیسیا خودش آمد و گفت سر به سر نشوید بچه ها. مهری زدگی ما را کند و طرف کارگران قمارخانه گفت که این کار را دوام دهید. طرف ما نگاه کرد و چنین گفت: روین از پس کار خود شوین، دیگه کار ندارین. ما در جواب گفتیم آخی اینها نه حجت دارند و نه انداز می سپارند، حتی اکسپرتیز کریمینالی اجازتی همین نمودی بازی را نداده است، غیر قانونی کار میکنند اکا. اما سردار میلیسیا چیزی نگفته با ماشین خود سوار شده رفت. تا حال این قمارخانه در باختر کار کرده ایستاده است. جمشید رو برای بازار دهقانی گیپرزیم شهر دوشنبه یک قمارخانه دارد، باز در نزد مهمانخانه آریان پشتی ایستگاه. نقطه های قمارخانه های سید احمد بازار پنشر در تهخانه است. نقطه های قمارخانه های ستار در بازار گنجینه در تهخانه واقع است. با جای 8 تومش بتم 28 تومش دادم. من کادو می گرفت تا بوشن هم بوی دادم. خیامو ابوس می خرد ما بتم ندادن. روزار تماش شوا کیوش. باز یک سردار فریبگر و نیرنگبازی تجارتی قمارخانه ها در شهر خوجند تایرزاد زایر زاکیر. سال تولدش 1982 و جای استقامتش پرالترسکی 106 می باشد. لاتریای غیرقانونی تشکیل کرده با مردم خانه و ماشین وعده میکنند، اما در اصل این خانه و ماشین نیست. مردم باوری کرده لاتریا را خریداری میکنند. لاتریای تلویزیونی را هم راهبرش تایرزاد زایری زاکیر میباشد که توسط تلویزیونی سوخت و با برندگی مقیم عبدالفتویف مردم را جلب نموده به خریداری لاتریای قلبکی یا قمار دعوت میکند. چنانه که خودتان این رکلامه را دیده استودید که از تلویزیونی سوخت برای مردم دعوت و رکلامه شده ایستاده است. بازی ما رو تماشا خواهید کرد. ممکن است محض شما آن نفری که خود روزی ما رو تماشا کردستند غالبی بازی کردند و صاحب شاه جایزه و کمیت های پولی کردند. عزیزان برای این تنها چکته های دارم خریداری نمایید. لاتوی ملی با ما برد کردند. تایرزاد زایر زاکیر باز راهبر دیسکو کلوب اپرای شهر خوجند هم می باشد. اما عین زمان تایرزاد زایر زاکیر در جستجوی مقامات قرار دارد. اما حیرت آور این است بیننده گرامی که تایرزاد زایر زاکیر در جستجوی مقامات هم باشد، کارش در تاجیکستان پیش رفته ایستاده است. شاگردانش هر هفته پول را جمع و به راهبرش تایرزاد زایر زاکیر پرواد میکنند. شف باشد در دولت های خارجه کیف و صفا کرده گشته است. من ما میسو برای 1 میلیون کار کنم گمو قرسان تو پسان کی کار کنم ایلی الکون خود میشم ها ها من باش دوری خای مدیسینه چه بگی مثلا و دکتر ها دکتر گفتی روسو مدیسینه بیسیلنه چیزی میگم از این در دستی ما بسته کلان معلومات ها از این قمارخانه ها در همه ولایت ها و نواحی کشور وجود دارد. گروه روی این قمارخانه ها کار کردند که از خودی مقاماتند. وقتی دیدند هیچ راه دیگری نیست،
کاملا همه را از رابطکه هایشان را به اصلاح فرستادند تا نشر نماییم و شاید به گوش کری بالاها رسد. ما هم توانستیم تا این مقدار تقدیم می نماییم تحقیق نماییم و پس از آن نشرش نماییم. تیم های اصلاح با همه سراغه های نوشته بودند رفتند و نوار گرفتند و فرستادند. باور کنید خیلی معلومات های زیاد اینجا وجود دارد که رویشان باید جدی کار کنیم. از تحقیقات اولیه چنین برمی آید که سرپرست این قمارخانه ها رستم امام‌علی، یوسف رحمان پرکرور جنرالی با نصرت الله دولتزاده رئیس کمیته انداز می باشند. البته با شکل های گوناگونی سرپرستی و حمایت آنها در فعالیت هایشان بر علاوه دیده می شود. آرزوی مرتضی عبداللهیف ساکن ناحیه رشت عملی گشت. نامبردار آخران مراتبه از نقطه فعال شرکت لاتو سپورت چیپته خریداری نمود و 150 هزار سامانی نصیبش گردید. خبرنگاران ما گزارش می دهند. این نوبت شاه جایزه جمعیت دارای مسئولیت محدود لاتو سپورت 150 هزار سامانی نصیب ساکن ناحیه رشت مرتضی عبداللهیف گردید. نامبرده از سال 2016 سر کرده تا این جانب چیپته شرکت لاتو سپورت را خریداری میکرد و او باوری داشت که روز صاحب شاه جایزه میگردد. من ساکن ناحیه رشت مرتضی عبداللهیف مدت 3 سال است که همین شاه جایزه را بازی میکنم. اصلاح این مسئله را در مد نظر خود قرار می دهد و پس از تحقیقات بخش های دیگر را تقدیمتان می نماییم. با گفتی پیشوا از نوت خبیر فاتیر یک چیز آخرانش است یا قطره از بحر جنایات مقامات بلند پایه در این عملی ننگین و خانه سلات کننده جوانان و پاش دهنده خانواده ها در کشور می باشد. شرط دومی کنکورس مهنت حلال میکنید، زحمت میکشید، عرق جبین میریزونید، با مو پول علا چیزی که میخواهید، ماشین از چیزی که هست میخرید، حلال استفاده میبرید. بابای خدا رحمتی میگفت که اون نفرایی که به مهنت در رو صاحب پول و مال میشوند و بوی میشوند با در رو کمبغل میشوند. به همین خاطر به همتون مهنت حلال برای کار تمنا میکنید. پایانی بخش اول دوام دارد. با اصلاح باشید. بله بینندگان گرامی، این بود برنامه امروزی ما. با شما بود محمد اقبال صدرالدین. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.